من سیاوشم اونجا سیاویوس، اومدیم به یه سفر دیگه، اومدیم به ترکیه. الان داخل شهر کوشادسی هستی. با من همراه باشی تا بقیه‌شو توضیح بدم. در واقع ما تقریبا یه هولوش 2 روزی هستش که رسیدیم به ازمیر، ولی من به علت اینکه سرما خوردم و مریض بودم همش تو اتاق خواب بودم و این اولین روزی که الان با تور دارم میام بیرون. و از ازمیر اومدیم به سمت کوشادسی و امروز تو اولین جایی که اومدیم به سالن آمفی‌تئاتر میلتوس. یه سالن 15000 نفری بوده که حالا این بقایای این سالن آمفی‌تئاتر رو داریم ما هم می‌بینیم. شهر میلتوس به شهر فیلسوفا معروفه به خاطر وجود فیلسوفای معروفی که اینجا بودن، انکسیمندر و تیلس. تیلس یکی از اولین فیلسوفایی بوده که میتونه خورشید گرفتگی رو تشخیص بده، یعنی پیش بینی کنه، و انکسیمندر شاگرد تیلس بوده، کسی که اولین نظریه تکامل انسان رو میده 2600 سال پیش. حالا از اینجا چه استفاده‌ای میکردن؟ اینکه حالا جلساتشون، سخنرانیشون، نمایش داشتن، تئاتر داشتن. این شهر مجموعه خیلی بزرگیه، ولی متاسفانه به دلیل حالا زلزله‌های متعدد و جنگ و داستان‌های دیگه یه بقایایی ازش مونده و حالا اون قسمتی که از همه بهتر باقی مونده همین آمفی‌تئاتریه که نشونتون دادم. نگاه کنید کلا همش از این سنگا افتاده، بقایای ساختمونایی که اینجا بوده دیگه اینا تخریب شده به خاطر وجود زلزله‌های متعدد و احتمالاً جنگ. من نمیدونم چه داستانی هر سری که میام ترکیه، یعنی حتما باید یه 2-3 روز مریض شم. سری قبلم که اومدم استانبول 2-3 روز مریض بودم و خوابیده بودم، یعنی به محضی که رسیدم مریض شدم. ولی این سری همون روزی که میخواستم پرواز کنم بیام به سمت ازمیر حالم بد بود، تست دادم دیدم کرونا نیست، گفتم خب پس میرم دیگه. راه افتادیم و اومدیم، رسیدم هتل فقط گرفتم خوابیدم اینکه حالم بهتر شه و الان با 1000 تا قرص و دارو در خدمت شما هستم. در حالت عادی قیافم اینجوریه دیگه، الان با قرص و دارو دیگه قیافم خوشحال خندونه این شکلی. خوشحال و شاد و خندانم. داشتم اینجا فیلم گرفتم، بعد دفعه دیدم که یه آقایی هی میره داخل یه اتاقی رو برمیگرده و اینا، دیدم لپتاپ جلوش و اینا. گفتم که باستان شناسی؟ گفت آره. گفتم دارم روی این چیزا کار میکنم و دارم آماده میکنم متریال اینجا رو، نمیدونم اینا رو دارم بررسی میکنم و اینا. دیگه با هم کلی حرف زدیم و اینا راجع به ساختمون اینجا. بعد داشت میگفتش که این شهر خیلی بزرگتر از این بوده، حالا این بقایاش مونده، ولی با این حال خیلی جای جالبیه. گفت میتونی بری بالاتر، اون ردیفای بالا قشنگ اون صندلی‌ها رو میتونی ببینی. گفت حالا یه سری سنگاش استفاده کردم واسه دیوار شهر رو، یه سری قسمت دیوار شهر بود و این داستان‌ها، ولی کن که بری بالاتر اون صندلی‌های آمفی‌تئاتر رو میتونی اون بالا تو ردیفای سوم ببینی. ببینیم چه جوریه. هم بریم تا بالا ردیف سوم. A few minutes later. اینا یکی از صندلیاش اینجاست. نفسم گرفت. واقعا قلبم گرفت. چه نوای جالبی داره. اینم منم با صندلیم تو جلسات همینجا میشستم و تصمیم گیری‌های مهم رو انجام میدادم 2600 سال پیش. بریم پایین که از تور جا موندیم، بریم داخل این دالون‌هاش ببینیم به کجا میرسیم. ایلکه این بنای پشت سر من هموم فاوستیناست. ساختارش مثل همون ساختار همومیه که اگه تو فیلم قبرس دیده باشید از اون سیستم استفاده میکردن که از کف گرما رو میده به ساختمون و به دیوارها. اگه ندیدید حتما اونجا ببینید، راجع به سیستم گرمایشش بهتون توضیح دادم که به نوعی اولین سیستم گرمایش از کف بوده. اینجا هم پر درخت زیتونه تو این محوطه. بعد میگن اون پشتش اونجا گیمنازیوم بوده، جایی که میرفتن حالا ورزش میکردن و اینا. اینم نمایی از ساختمونه اینجا بوده، این شکلی بوده.
خانم داره توضیح میده، تورگایده میگه اینکه قبل از اینکه اینا حموم کنن اینا رو با روغن زیتون آماده میکردن، میمالوندن، ماساژ میدادن، آماده میشدن و بعدا در نهایت حموم میکردن و حالا این پروسه داشته حموم کردن. اینجا این اتاقای پای سر هم این همون اتاقای رختکن الانه. میومدن اینجا اول لباسا رو عوض میکردن، روغن اینجا میمالیدن، آماده میشدن و بعد میرفتن اونجا که حمومه. اینم خدای رودخونه است که البته اینی که اینجاست نمونه بازسازیشه، نمونه اصلیشو تو موزه گذاشتن. اسمش فکر کنم میاندقوس باشه، میاندقوس. حالا اون پایین می‌نویسم واسهتون. اینجا اتاق آب سرده، احتمالاً سوناتوری واسه خودشون داشتن. اینجا آب سرد بوده. یکی از دلایل سرسبزی این محوطه شاید باورتون نشه ولی کود حیوانیه. همه جاش گاو و گوسفند ریخته. رد میشه باید مراقب باشی پات نره رو داستانا. اینم از اون منبع کودی که گفتم اینجا ساپورتش میکنه. اینجا در واقع این شکلی بوده. خوشگل بوده. یه سوراخ تو دیوار دیدیم همینجوری اومدیم. فکر کنم خود این باستانشناسا هم این سوراخ‌ها رو نرن. فعلا اومدیم. قرار نشونتون بدیم دیگه. حالا فعلا تا قبل از اینکه ما رو بگیرن اینجا نشونتون بده. اینجا دیگه بن‌بسته دیگه، ته نداره. بخش این ته داره دیگه. تموم. میگم ته نداره. اینجا احتمالاً همون اتاقای خصوصیشون بوده. این همون داستان سیستم گرمایش است. جایی که اون سیستم گرمایش رو دیواره، رو کفه کار می‌کرده. بریم به سمت اتوبوس که بریم به سمت مکان بعدی. حتما خوشتون میاد. من خودم بی‌صبرانه دوست دارم اونجا رو برم ببینم. قرار بود اونجا اول باشه ولی نمیدونم. اول آوردن اینجا. بهتونم نمیگم کجاست الان که سورپرایز دست نره. میخوام بریم اونجا ببینیم که یه سری اتفاقات کی میفته بالاخره. داشتیم از اون بالا میومدیم پایین، بعد تو راه یه دونه از این دستگاهی آب میوه گیری بود، دستی یه سری پرتقالم بود و لیوانم داشت، کسی اونجا نبود. بعد یه زن و مرد که از تو گروه ما هستن داشتن میومدن، گفتم که داشت نگاه میکرد، گفتم اینا مجانیه. گفت اینجا دستشویی باید پول بدی، اینا رو مجانی میدن. گفتم نه شوخی میکنم، مجانی نیست. گفت میگم بابا اینجا بخوای بری دستشویی ازت پول میگیرن. آب پرتقال مجانی به اون میدن. اومدیم به اون مکانی که به تو گفتم واسه سورپرایز واسهتون دارم. اول این جاده پایسر بهتون نشون بدم. این جاده پایسرمون مسیر مقدسه، مسیر 18 کیلومتری از اون شهر قبلی که رفتیم میلیتوس به این مکانی که الان میخوام بریم که توی قرن 6 و 7 قبل از میلاد مسیح این جاده برای فستیوال‌های مذهبی استفاده می‌شد. حالا الان داریم میریم این مکانی که بهتون گفتم میخوام بریم اونجا رو ببینیم. حالا اینجا چیه؟ اینجا معبد آپولوه. این معبد از طریق یک راه مقدس 17-18 کیلومتری وصل میشه به همون شهر میلیتوس. اینجا تو این مسیر مقدسی که میگفت هستش، حالا قسمتی از این مسیر هستش، این دو طرفشو یه سری مجسمه بود که زائرا از این مسیر رد میشدن و تو این سکوت اینا رو عبادت میکردن تا میرسیدن به اینجا. حالا اینجا داستانش چیه؟ اینجا داستانش اینه که یه سری کاهن بودن اینجا، از طریق خدای آپولو پیغام میدادن به مردم. پادشاها، تاجرها، مردم می اومدن راجع به آینده ازشون سوال بپرسن، راجع به جنگ، راجع به وضع مالی، راجع به اتفاقات دیگه، و می اومدن از کاهنا سوال میکردن، کاهنا از آپولو میپرسیدن و طی مراسم مذهبی که تموم میشد بعدش بهشون میگفتن که مثلا جواب آپولو اینه و جوابشون رو میگرفتن. اینجا قرن 7 و 8 قبل از میلاد ساختنش و بعد تو قرن 5 قبل از میلاد هخامنشی‌ها میان اینجا خراب میکنن. دوباره بعدش تو قرن 3 و 4 قبل از میلاد میان دوباره اینجا رو بازسازی میکنن، تحت حمایت روم قرار میگیره و بعد دوباره پس از گسترش مسیحیت میان این اماکنی که ترویج بتپرستی و اینا رو میکرده خراب میکنن و یک کلیسا میسازن که ظاهرا کلیسا رو دیگه تو اون برداشتی که تو قرن 20 داشتن کلیسا رو هم برداشتن دیگه، کلیسا هم نیستش. و این داستان اینجاست. حالا ما میخوایم بریم اینجا یه سوالی بپرسیم، ببینیم اول کاهن ماهنی گیر میاریم و بعد باهاش صحبت کنیم، ببینیم که سوالی داریم در مورد آینده، ببینیم جوابش ما میده. اول بریم کاهن پیدا کنیم. مهمتر از سوال پیدا کردن کاهن کار درسته قبل از اینکه من بیفتم زمین. سوره خیلی لیزه، با اینکه اومدن کفش رو سوراخ گذاشتن که استحکاک ایجاد کنه، ولی به واسطه اینکه سنگ اون سوریشو داره.
چرا من همیشه اون مسیر سخت‌تر انتخاب میکنم؟ الان با این همه دقت، این همه استرس اومدم پایین، اونجا پله داشت. نتیجه میگیریم همه راه ها رو چک کنید، بعداً راه امتحان کنید. آقا فکر کنم اون کاهن رو گیر آوردم، برم سوالم ازش بپرسم. آی کاهن. بله آقا بفرما. سوال تو اینجا نیامد دیدنی که. میخواستم بدونم که آقا ما کی از دست این جمهوری اسلامی و این ملا راحت میشی؟ بذار صحبت کنم. آپولو داستان این جمهوری اسلامی چی میشه؟ میگه اینا تازه اومدن کجا برن؟ جان مادرت یه فکر دیگه کن، دوباره با آپولو صحبت کن. یه صحبتی دیگه الله خواهش، این تن بمیره، این همه لپو من زدم، یه صحبتی بکن. باش دوباره صحبت میکنم. باش آپولو با این گیره ول نمیکنه، میزنه به لپ توپلش. چه بکنی؟ یه نگاه دیگه کن. واقعا خدا وکیل. باش خیلی فرق داره با اولیا که گفتی ها. باش آقا میگه یه موج عظیمی میاد اینا رو همه رو میشوره میبره. مولا پلا آخوند ماخوند و جمهوری اسلامی میاد میبره. حالا نگران نباش، گفت میاد میبره. دیدی گفتم تاثیر داره. آقا دمت گرم. اوه کجا؟ پول ما رو بده. حاجی اینجا همش پولی ها. نه مجانیه، پولو بده بیاد. آپولو سر ما همه پولاشو میخواد. با چشم پول شما هم میده. چشم. این خانم پشت سری من فکر میکنم تو اینستاگرام یا جایی فعالیت داره، چون همش در حال عکس گرفتنه و با جستای مختلف بشکم میزنه، میپره، میخوابه، بالا میشه، اینجوریا که فکر کنم صحنه‌های مختلف رو بسازه. بنده خدا شوهرش در قامت همین دوربینی که دست من انجام وظیفه میکنه، همین جوری که این دوربین دست من کار انجام میده، بنده خودم داره انجام وظیفه میکنه. تو آپشن وجود داره، یا آپولو اینجا خیلی پولکیه یا کاهناش سکه مکه قبول نمی‌کنن و فقط اسکناسه. دیدی تو این چاه اسکناس بود فقط، خیلی هزینه‌اش بالاست، احتمالاً کارش خیلی خوبه. در این مکان یه انرژی خاصی داره، حالا یا سطح انرژی ما پایین بود حس نکردیم، نمیدونم، بالاخره یه داستانی داره، ولی میگن سطح انرژی خاصی داره اینجا. خب اینم از معبد و کاهن و آپولوی اعظم. همون مسیر رو بریم بالا، بریم به سمت نهار.